الو. خوب. یگان نتیجه هست؟ پدر چی میگویند؟ فهمیدم. خوب. پدر چی میگویند؟ همه جا را دقیق نظارت نمودن لازم بوده است. حالا هم یگان نتیجه مشخص نیست، ولی به زودی چنین معلومات می شود. شنیدید؟ او آتش نبوده است. او آتش نبوده است پدر. دخترم، آنها نگفتند که او آتش است. گفتند که برای دقیق نمودن نتیجه تشخیص کمی دیگر وقت لازم است. فهمیدم. آنها نگفتند که پوره به جسد آتش منسوب است. همینش به من کفایه. گوش کن دختر جان، من خوب میفهمم. ما باید ناامید نشویم، ولی اگر رفت و آتش فافتیده باشد تو نباید که سخت غمگین شوی. پدر، آتش زنده است. زنده. خوب. خوب. چه حال دارید رفیقان؟ ملاقات چطور گذشت سمی؟ عالی، به نهایت عالی. بزودی در آسیا پرچم نو پیدا می شود. همین طور؟ یعنی که ما باید باز به تو کمی دیگر پول دیم ها که سمی؟ من هم همین گپ را گفتن میخواستم. میدونی؟ وای سمی وای، اگر تو واقعا هم ما را احمق رساده باشی، همان طوری که یوز گفت ما را مرگ انتظار است، چی را در نظر داری؟ چی ها گفته ایستاده ای؟ یوز اینجا بود، صحبت شما را گوش کرده است. ما هم صحبت شما را با آن ابله گوش کردیم. ما را خوب فریب دادید. از ما پنهانی شما حدودهای زیاد را زیر اختیارتان در آورده اید. این گپ ها را از کجا گرفته شما؟ سمی، گپ را زیاد نکن، زودتر گپ زن. تو چی حیله داری؟ ما باور کرده به تو پول و بارهایمون را دادیم. گمان کردیم که ما از شما هیچگاه ضرر نمی بینیم. ما را رنجاندی سمی، رنجاندی. شنید، گپ را گوش کنید. اگر از اول این را به شما میگفتم شاید شما قبول نمیکردید، ولی حاضر همه اتون به من تشکر میگوید. این چی میلقد؟ چی میلقد؟ تو چی ها میگوید؟ در جهت شنو مرا گوش کن. شین ما زمین میخریم. زمین با پول پوچک زمین ها را میخریم. پس از 1 سال 1000 مراتب قیمت میشود. دولت بنیاد میکنیم. دولت. سمی، تو چی ما را مسخره میکنی ها؟ ما انتظار میشویم که این احمق ها دولت بنیاد میکنند. حتی به نبیره هایمون نمیرسند. گرنگ دولت های زیاد به این آدم ها کمک میکنند. پولی زیاد میدهند، سلاح میدهند. چرا ما همراه نشویم؟ عقلتون را به کار برید. با شرافت من همتون میلیاردر میشوید. اکای سمی، این چقدر دوام میکنه؟ یک از همه زیاد 2 سال طول میکشد. چشم تمام دنیا به ترکیه نگران است. همه به اونها کمک میکند تا کی ما در بیرون میستیم. اینها عاقبت تسلیم میشوند. پرچم را ما در آنجا پرافشان میکنیم. باز از این کارمان پشیمان نشویم. من باید از اول میگفتم. میدونستم که شما نادرست میفهمید. من با اکای سمی باور کردن میخواهم.